سلام عرض شد خدمت همگی. امیدوارم که حال همگی خوب باشه. در خدمتتون هستیم با وبینار آموزشی محصول بی‌نظیر ریوایتابلو. یک ویدیو حدوداً 20 دقیقه‌ای از آقای کریستین در واقع هست، کسی که طراح این محصول بوده. این ویدیو رو با هم ترین می‌کنیم، در واقع صحبت‌های خود ایشون رو خواهیم شنید و فکر می‌کنم بهترین سورس و بهترین منبع برای اینکه بشه بهش تکیه کرد و اطمینان داشت و اعتماد در واقع خود همین آقای کریستین هست که صحبت‌های ایشون رو می‌خوایم با هم ترین بکنیم. All right, now I am going to introduce to you this man. This is the person that I told you about. You're going to love what he says. He's a fascinating person. Again, a stem cell scientist. Please welcome to the stage. که در زمینه استم سل کار میکنن. بخشی از ادوایزری بورد جنس هستن. ایشون آقای کریستین تراپو. تشکر میکنم از همه. هیجان انگیزه که اینجا باشیم که ریوایتابلو رو لانچ کنیم، هم ریوایتابلو هم میدل ایست، هم اروپا هم میدل ایست. کارهای زیادی پشت لانچ یک محصول هست. از وندی لوئیس و رندی روی تشکر میکنم. 18 سال تحقیقات پشت ریوایتابلو هست در زمینه سلول بنیادی و دلیل اینکه دانشمندان زیادی با سلول بنیادی کار میکنن به خاطر این هست که همه اونا معتقدن که یک ویژگی خیلی خاص روی استم سل هست و اون ویژگی خاص در واقع خاصیت ریجنریشنشون هست، خاصیت تولید دوباره هست، خاصیت از صفر یه چیز رو به وجود آوردن هست. این نوع کلمه کلیدی هست. همه دانشمندانی که در زمینه سلول بنیادی دارن تحقیقات میکنن و دارن روش کار میکنن و دلیل اینکه همه این آدما این همه روش اصرار دارن و توی دنیا انقدر مهم شده اینی که سلول بنیادی مبحثی هست که خاصیت ریجنریشن توش وجود داره و اینا میتونن از صفر چیزی رو به وجود بیارن. بخاطر همین که علاقه زیادی وجود داره. Don't have more potential when we take them out and put them back into you. They are in your body as we speak right now. سلول بنیادی همه الان توی بدن شما وجود دارن. همونجوری که روی این صندلی نشستید، هر بخشی از بدن شما، هر بافتی از بدن شما دارای سلول بنیادی هست. خصوصا بون مرو، یعنی مغز و استخوان شما که داره سلول بنیادی هست. Since the day you're born, and they will be there for every day of your life. So if they have such regenerative potential, اونها توی بدن شما هستن از روزی که به دنیا آمدید و هر روز زندگیتون اونجا وجود دارن تا روزی که هستید و در واقع فقط نکته اینه که چجوری میشه ازشون استفاده کرد. چیکار میکنن تو بدنتون؟ رول طبیعی اونها توی بدن ما چیه؟ وقتی اینو بفهمیم یک دریافت فوق‌العاده و جدید از سلامتی خودمون به دست میاریم و سلامتی و چجوری زندگی بکنیم. این انقلاب به حدی بزرگ هست که میتونه تمامی روش‌هایی که ما داریم از دارو توی زندگی، حالا توی دنیا داریم استفاده میکنیم و تغییر بده. زمانی که همه این علم اینو براتون بگم و نخواهم داشت، a good understanding that there is a lot of science behind this product and an understanding of what this product can do for you. اینکه شما فقط به صورت کلی متوجه بشید که چه علمی پشت این داستان هست، پشت این محصول هست و چه کاری میتونه براتون بکنه هدف من. So Revitablu is about stem cells. ریوایتابلو در مورد سلول‌های بنیادین هست. Starting point is to understand what is a stem cell. اول یاد بگیریم سلول بنیادی چیه. What is a stem cell? بهترین راه برای اینکه تعریف کنیم سلول بنیادی رو اگه بشناسیم چی سلول بنیادی نیست، بهترین راه. تمام سلول‌های دیگه ما سوماتیک اسمشون هست و اونها سلول‌هایی هستن که سلول‌های بالغی هستن که دیگه تقسیم نمیشن، به سلول دیگه تبدیل نمیشن و نرمال یه سری فعالیت رو انجام میدن تو طول حالا زمان حیاتشون. A cell of your retina will only be excited by light. سلولای پرده شبکی چشم شما فقط به وسیله نور در واقع تحریک خواهند شد. داره سلولای سوماتیک رو میگه.
دو دسته سلول وجود دارن، سلولای سوماتیک و سلولای بنیادی که ابتدا سلولای سوماتیک رو باز میکنه تا ما بفهمیم سلولای بنیادی چی هست. به عنوان مثال سلولای پرده شبکیه چشم سلولای سوماتیکی هستن که فقط به وسیله نور خورشید تحریک میشن و هیچ گونه کاربرد دیگه هم ندارن. سلولهای مایچه‌های شما فقط منقبض میشن، کار دیگه انجام نمیدن، هیچ وقت با چیز دیگه تبدیل نمیشن. ولی اون طرف طیف، اون طرف داستان سلولهای استم سل هست، سلولهای بنیادی هست. Stem cells are in many tissues of the body, but essentially in the bone marrow. در خیلی از بافت‌های بدن وجود دارن، خصوصا در مغز استخوان. They have been known, they're nothing. They don't do anything in your body. The role of stem cells is in their potential to transform into something else. سلولهای بنیادی هیچی نیستن، اینجوری میتونید فکر کنید. اونا هیچ کار خاصی انجام نمیدن، هیچ وظیفه خاصی اونجا نیست که بگید انجام میدن. فقط اهمیت اونها تو پتانسیل تبدیل شدن اونها به سلولای دیگه است و در واقع سلول بنیادی یعنی همین که این سلول مثل سلول مادر میمونه که میتونه تبدیل بشه به سلولای دیگه، مثل سلول خام میمونه که هیچ نقش خاصی نداره، هیچ کار خاصی انجام نمیده، فقط تبدیل میشه به سلولای دیگه. Into a somatic cell. So there's sort of a mother cell. Now historically, or I should say traditionally, stem cells have been known to be precursors to blood cells. به شکل سنتی یا در قدیم باور این بود که سلولای بنیادی سلولایی هستن که پیش ماده یا مقدمه تشکیل سلولای خونی هستن، مثل حالا گلوبول قرمز، گلوبول سفید و پلیتلت ها که در واقع شامل گرده خون و پلاکت های خونی هستن که البته اینا زیاد اهمیتی نداره، ولی چیزی که از علم از سلولای بنیادی میدونسته همیشه اینه که اینها مقدمه تشکیل سلولای خون هستن یا مولکولایی که تو خون هستن در واقع. Blood cells, red blood cells and platelets, and that's it. They were not known to become anything else. But in the early 2000s, scientists started to observe and publish in the scientific literature that stem cells had the ability of becoming other types of cells. اما توی اوایل 2000 دهه 2000 حالا 2000 تا 2010 مثلا سالهای اولیه 2000 دانشمندان یک کشف بسیار بزرگ کردن و اون کشف این بود که استم سل میتونه به سلول‌های دیگه تبدیل بشه. این مقدمه یک انقلاب بزرگ بود، زمانی که فهمیدن سلول‌های بنیادی قابلیت تبدیل شدن به سلول مغز، سلول مایچه مثلا، سلول‌های انواع سلولایی که توی تصویر می‌بینید، سلول قلب، سلول کبد، سلول در واقع لانگ یا همون شش‌ها میتونه تبدیل به سلول‌های دیگه هم بشه. این شروع یک انقلاب بوده. I can't tell you how much a breakthrough. نمیتونم بهتون بگم چقدر این مهم بود. دقیقاً مثل این میمونه که کسی راهی رو بفهمه که بتونه گربه رو به اسب تبدیل بکنه. در این حد این کشف مهم بود. When my colleague Dr. Gita Jensen and I, when we started to look at this information that stem cells have the ability of becoming cells of other tissues, what was obvious to us was that if they can, then they must. میگه زمانی که من با همکارم آقای گیت جنسن در واقع دکتر گیت جنسن با ایشون وقتی که ما خدمتتون عرض کنم این مقاله رو خوندیم و این یافته رو متوجه شدیم، چیزی که برای ما مهم بود این بود که اگه سلولای بنیادی میتونه تبدیل بشه به سلولای بافتای دیگه، بنابراین این باید اتفاق بیفته و این فقط یک مسئله که بگیم او این کارم میکنه نیست، این دقیقاً به خاطر همین کاره. و برای ما، برای من و همکارم، این یافته علمی که توسط افراد دیگه در واقع کشف شده بود این پیام رو داشت که سلول بنیادی اصلا کارشون همینه. I mean it just cannot be a sort of interesting observation. این فقط یک نکته جالب نبود که فهمیده بودن. این هدف سلول بنیادی بود. بنابراین سلول بنیادی در واقع سیستم طبیعی تعمیر بدن هست و اینجا شروع در واقع مسائل مهمی است که در رابطه با ریوایتابلو باید بدونیم. نتیجه که تا اینجا گرفته شده اینه که سیستم طبیعی تعمیر توی بدن و بهبود توی بدن و حالا هر چی که میتونیم اسمشو بذاریم، روند درمان بگیم، نمیدونم، همه اینها روال طبیعیش همون سلول بنیادی است. We published this proposition, this theory, this hypothesis in a journal called Medical Hypotheses. در جورنال Medical Hypothesis که یه در واقع مجله علمی هست، این آقای کریستین و همکارشون میان چاپ میکنن تز خودشون رو. At the time it was just an idea. Now fast forward 15, 18 years later
And let's talk about what we know today. اون زمان خب خیلی جدید بود ولی ما این تز رو چاپ کردیم و من میرم جلو 15-16 سال بعد اتفاقاتی که افتاده رو الان براتون میگم. Today very well accepted. This is what is happening in your body. امروز این قضیه به شکل کاملی اتفاق افتاده که اینکه تعمیر بدن شما سل بنیادی است. این تز اینها بوده و در واقع میگه امروز دیگه این کاملا قابل قبول هست، همه پذیرفتن و اینکه الان به شما نشون میدم که به چه شکل این اتفاق تو بدن ما میفته. چه جوری تو بدن ما هر مشکلی که پیش میاد، این فوق العاده اصیل هست این صحبت و مهم هست. هر مسئله‌ای که تو بدن ما اتفاق میفته چه جوری بدن اونو درستش میکنه الان اینجا توضیح میده و نقش سلول بنیادی رو در این در واقع پروسه بازگو میکنه. Anytime there is an injury or a problem, something is not working okay in your body, the affected tissue will release compounds that will travel into the blood, reach the bone marrow. هر بار که تو بدن شما چیزی درست کار نمیکنه، جایی مشکلی باشه یا زخم ایجاد شده باشه، یه جایی بریده باشه، جایی شکسته باشه، هر مسئله‌ای، اون بافت آسیب دیده یه سری مواد رو توی خون منتشر میکنه که این مواد از طریق خون میرن سراغ مغز استخون، در واقع بون مرو، جایی که سلول بنیادی ذخیره شده. To reach the bone marrow, they will trigger the detachment of stem cells from the bone marrow and the stem cells will get on into the bloodstream. So اونها شروع میکنن، این اتفاق وقتی میرسه به بون مرو باعث میشه که سلول بنیادی از مغز استخوان آزاد بشن و توی خون رها بشن. در واقع مقداری از سلول بنیادی ذخیره سلول بنیادی رو میفرسته توی خون این سیگنال. increase the number of stem cells in circulation. حالا سلول بنیادی که در حال گردشن تعدادشون میره بالا. On the 5th day you will have an increase of anywhere between 3 to 10 times. اما این آمار دوستان خیلی مهمه. بین 3 تا 5 روز بعد از این اتفاق تعداد سلولای بنیادی که توی خون ما در جریان و در حرکت هستن بین 3 تا 10 برابر میشن. تعداد سلولای بنیادی که توی خون ما هستن به خاطر اینکه این اتفاق افتاده 3 تا 10 برابر تعدادشون افزایش پیدا میکنه. The number of circulating stem cells. Now these stem cells don't know where to go. When they are released, they don't know what is the tissue that has called for stem cells. وقتی که این سلول بنیادی آزاد میشن توی خون نمیدونن کجا باید برن و فقط اینها فراخونده شدن. اینا میان توی خون و توی خون در حال گردش آزاد میشن. They circulate everywhere and it's a little bit like your immune system. If you have a cut, اونها همه جا میرن مثل سیستم ایمنی بدن ما و زمانی که جایتون بریده میشه سلولای ایمنی بدن همه جا میرن. دقیقا همین اتفاق اینجا اتفاق میفته. روز دوم اون بافتی که آسیب دیده بود و سیگنال فرستاده بود که سلول بنیادی حالا آزاد شده بود، حالا سلول بنیادی توی بدن توی خون پر شدن، نمیدونن کجا باید برن. روز دوم همون بافت آسیب دیده یه سیگنال دیگه میفرسته که این سیگنال محلی هست، تو همون بافت آسیب دیده هست. حالا سلول بنیادی که تو همه جا پخش شدن، سلول بنیادی که نزدیک هستن، همه جذب این بافت میشن و در واقع سیگنال دوم فراخوندن سلول بنیادی تو بافت آسیب دیده است. That will attract stem cells to that tissue. So as stem cells circulate everywhere in the body, when they circulate into the fine capillaries of the affected tissue locally, those compounds will touch the stem cells. زمانی که سلول بنیادی تو کل بدن در حال حرکت هستن، تو کل سیستم گردش خون، زمانی که توی مویرگ‌های داخل بافت در حال گردش هستن، کانتکت پیدا میکنن با اون سیگنال بعدی و حالا از طریق اونا از مویرگ‌ها خارج میشن، وارد بافت‌ها میشن و اونجا میرن و سلول‌هایی که تخریب شدن و اون مونده‌هاشو، اون ریزریزه‌های حالا سلول‌های تخریب شده یا فلانو، با اونا به محض اینکه با اونا تماس پیدا میکنن به این شکل این پروسه میره جلو که سریعاً تبدیل میشن به همون سلولی که تخریب شده و این نحوه‌ای هست که در واقع سلول بنیادی تو بدن ما ترمیم رو انجام میده. It will trigger the migration out of the blood into the tissue. When the stem cells arrive in the tissue, they keep seeing where these molecules are being secreted from, so they will literally crawl to the site of the injury, and upon contact with cellular debris of that tissue, they will multiply and transform into cell of that tissue, repairing the tissue. Isn't that a beautiful process? این آیا جالب نبود این پروسه
بسیار قشنگ از نحوه تعمیر. این سیستم تعمیر تو بدن شماست. از روز اولی که به دنیا آمده بودید تا زمانی که هستید و مرگ فرا میرسه. ما چیزی رو اختراع نکردیم، ما فقط این رو فهمیدیم چه اتفاقی که تو بدن داره میفته. ما چند قدم داریم اینجا. یکیش اینه که سلول‌های بنیادی از مغز و استخوان آزاد بشن، بعد اینی که حرکت بکنن به سمت بافت آسیب دیده و بعد از اینکه از طریق مویرگ‌ها نزدیک شدن به محل آسیب دیده تبدیل بشن به اون سلول‌ها. حالا ترانسفورمیشن هست، پرولیفریشن هست، اینکه تعدادشون زیاد بشه و جنسشون فرق بکنه بشن اون سلول جدید. برای اینکه این تعمیر اتفاق بیفته همه اینا باید اتفاق بیفته. همین قدم اما نکته مهمی که اینجا وجود داره اینه که اتفاقی که بعد اونجا بیفته اون تریگر هست یا اون تحریکی هست که سلول بنیادی رو زیاد میکنه توی خون. یعنی سلول بنیادی آزاد میشه میاد توی خون و حالا سلول بنیادی زیادی وجود داره. این یکی از قدم‌های خیلی مهم و حیاتی هست. A lot of research has focused on that. The link between health and the number of stem cells in circulation. و تحقیقات خیلی خیلی زیادی روی این قسمت اتفاق افتاده و متمرکز هستن روی رابطه بین سلامتی و میزان سلول بنیادی در حال گردش در خون ما. پس به اینجا رسیدیم که تحقیقات زیادی الان در واقع نقطه تمرکز دانشمندان روی اینه که چه رابطه بین سلامتی ما و تعداد سلول بنیادی که در خون ما در حال گردش هستن وجود داره. این موضوع. The key conclusions are the following. نتیجه اینه هرچه سلول بنیادی بیشتری توی خون باشه هرچه سلول بنیادی خون بالاتر باشه تعداد سلول‌های بیشتری، تعداد نیروهای بیشتری برای اینکه توی بحث تعمیر توی بدن شرکت بکنن این مهیاتره، این نیرو قوی‌تره. Take two person with the same problem, let's say a cut on your skin or a broken bone, it doesn't matter. The same problem, the person with more stem cells in their bloodstream will repair better. دو نفر رو اگه انتخاب بکنید، یکیشون هر دوتا هم یه اتفاق براشون افتاده باشه، مثلا حالا یه استخونشون شکسته باشه یا یه جراحتی روی دستشون باشه، اون فردی زودتر خوب میشه که تعداد سلول‌های بنیادی که توی حالت خونش در حال گردش هست بیشتره. All have a different number of stem cells in circulation, just like we have each a different number of red blood cells, white blood cells, everything that we have in the blood. مثل اینکه تعداد حالا مولکول‌های مختلفی که توی خون ما هستن همه با هم فرق می‌کنیم، تعداد سلول‌های بنیادی که در خون هر کدوم از ما در حال گردش هستن با هم فرق می‌کنه. بعضی از ما بیشتر، بعضی از ما کمتر. Range is pretty big. So people with more stem cells برای آدمایی که سلول‌های بنیادی بیشتری تو خونشون هست خیلی سریعتر بهبود پیدا می‌کنن. That has anything happening in their body. If I can put more stem cells in circulation, then I enhance the ability of the body to repair. حالا برای هر کسی اگه ما بتونیم سلول بنیادی در حال گردش خونشو، در حال گردش تو خونشو افزایش بدیم، اون فرد سلامتی بهتری خواهد داشت. These studies have been done studying مطالعات of the heart. انجام شده در مورد سیستم گردش خون، قلب، شش، جوج، پانکراس، سیستم عصبی، پوست. هر قسمتی از سلامتی بدن انسان نسبت به سلول بنیادی حساسه و بهبود پیدا میکنه. Which is to me, I think, the most important. So if there's something to remember of what we're talking about today, it's this aspect. اما نکته دیگه که میخوام خدمتتون بگم و این نکته اگه قرار شما یک نکته رو از این جلسه به خاطر بسپرید و از این جلسه برید بیرون، این نکته است. Is that as a scientist, we're doing research on stem cells, looking at the ability of stem cells to repair tissues. What was observed is that stem cells do not only migrate where there is an injury. They also migrate in the background to a lesser extent everywhere in the body. نکته اینه که سلول‌های بنیادی فقط اینجوری نیست که زمانی که فراخونده میشن به خاطر اینکه یه جای یک جراحتی هست شروع میکنن به حرکت، یعنی فقط این اتفاق نمیفته. تو بک‌گراند این، تو پس زمینه این سلول بنیادی کلا به یک میزان کمتری با تعداد کمتری کلا تو بدن همیشه در جریان هستن. Every day of our lives they maintain our tissues.
So they go هر روز اینا وظیفه نگهداری از بافت‌های ما رو دارن. tissue and they replace the cells that have been lost. اونها میرن اونجا و وظیفه جایگزین کردن سلول‌های از بین رفته بافت‌های ما رو دارن. Traditionally, and that's what I mean when I say that it's called to change, or it is changing our understanding of health and wellness. That's what I mean. و وقتی که بهتون میگم که سلول بنیادی میتونه نحوه تفکر ما و دید ما رو نسبت به مفهوم سلامتی عوض بکنه، منظورم اینجاست. Our understanding here today of health and wellness and the process of aging and developing problems as we age is linked to this view. اتفاقاتی که در سیستم پیری برای ما میفته وقتی که داره سنمون همینجوری میره بالا، اتفاقات و مشکلاتی برامون پیش میاد. همه اینها رو اینجا تو این نگاه میتونیم یک انقلاب توی نگاهمون ایجاد بکنیم. یعنی اتفاقی که اینکه میفهمیم سلول بنیادی چجوری نگهداری میکنن از بافت‌های ما و از طرفی بحث پیری ما و مشکلاتی که پیش میاد، این دوتا رو کنار هم که میذاریم میتونیم به یک یافته جدید برسیم. We are born, we mature. At age 20 to 25, we reach peak health, and then after that, it's a slow decline. ما وقتی که به دنیا میاییم همه چیز تو بدنمون شروع میکنه به رشد، پیک خودش رو تو 25 سالگی مثلا پیدا میکنه و از 25 سالگی همه چیز شروع به نزول میکنه تو بدن. As we lose cells, if we lose cells in the pancreas, then it's called diabetes. ما شروع میکنیم به از دست دادن سلول هامون. وقتی سلول ها توی پانکراس از دست میرن، بیماری به نام دیابت رو ایجاد میکنن. We lose cells making dopamine in the brain, it's called Parkinson. وقتی سلولایی که توی مغز از دست میرن، سلولایی که دوپامین میسازن، حالا من زیاد پزشکی وارد نیستم، فقط ترجمه میکنم، ما پارکینسون میگیریم. Lose cells in the thyroid gland, it's called hypothyroidism. You lose cells anywhere and یه مریضی دیگه حالا گفت وقتی سلولاتون قسمت از دست میدیم که فکر کنم تو غده تیروئید یا حالا گلو بود، یه مریضی دیگه گفت که به دلیل اون اتفاق این به وجود میاد. حالا it defines what kind of problem you experience as you age. بنابراین از دست دادن این سلولا هست که هر مریضی رو داره تعریف میکنه به مروری که ما داریم سنمون زیاد میشه. But the science on stem cells is telling us that that's not what's happening. ولی علمی که توی علم سلول بنیادی هست به ما میگه این اتفاق اون اتفاقی که داره میفته این نیست. What is happening is that everything is a balance between the cells that I lose every day and the ability of replacing these cells with stem cells. همه چیز به یک بالانس و نقطه تعادل بستگی داره که بین اون سلولایی که از بین میرن و سلولایی که توسط سلول بنیادی ساخته میشن هست. در واقع سلول بنیادی سلولای مادری هستن که تبدیل میشن به سلولای هر بافتی تو بدن ما. خب این پروسه رو ما فهمیدیم که سلول بنیادی میرن و تبدیل میشن به سلولای اون بافت. از طرفی سلولایی که توی بافت هستن از بین هم میرن. در واقع از یک سمت سلول از بین میرن، از یک سمت سلول بنیادی تبدیل میشن به سلولای اون بافت. اون بالانسی که این وسط وجود داره، اگه فکر کنید سلولایی که از بین میرن خیلی زیاد باشن نسبت به سلولایی که دارن تبدیل میشن، خب معلومه که ما شروع میکنیم به یعنی تخریب خیلی وسیع خواهد بود. حالا این تعادل رو اینجا در واقع مد نظر قرار دادن آقای کریستین. As long as I maintain that balance, the body can maintain itself. تا مادامی که ما بتونیم این بالانس و این تعادل رو حفظ بکنیم، بدن میتونه بالانس خودش رو حفظ بکنه. Your bank account. As long as مثل your حساب بانکی income شما، matches your هر چقدر که expenses, درآمدتون با خرجتون بخونه اوکی شما. مشکل زمانی پیش میاد که بیشتر از اون چیزی که به دست میارید خرج میکنید. دقیقاً مثل قضیه پیری. slowly transform into yellow marrow. So it's a normal process of aging. We release fewer and fewer stem cells. به مرور زمانی که ما داریم سنمون میره بالا، اون مغز و استخوان اولا رنگ عوض میکنه و دیگه اینکه سلولای بنیادی کمتری رو توی خون آزاد میکنه. So there's a moment in our life when that balance slowly is shifted and we do not repair or maintain our tissue fast enough to keep it from developing problems. یه لحظه‌ای تو زندگی همه ما وجود داره که بعد از اون لحظه دیگه اون بالانس بین سلولایی که دارن از بین میرن و سلولایی که دارن تولید میشن دیگه نیست. از اون به بعد دیگه ما سلولای بیشتری رو داریم از دست میدیم نسبت به سلولایی که دارن میان و تبدیل میشن به سلولای اون بافت. دقیقاً مثل این میمونه که شما درآمدی دارید، ما 1 میلیون میگیرید، ما 1 میلیون خرج میکنید، ما 1 میلیون میگیرید، ما 1 میلیون خرج میکنید، سال‌هاست این شکلیه. ولی تو یک لحظه درآمدتون میشه 500,000 تومان مثلا، ولی خرجتون میشه همون 1 میلیون. حالا هر ماه کم میارید، شروع میکنید به کم آوردن. فرض میکنید ماه بعد میشه 400,000 تومان درآمدتون. و زمانی که میشه 100,000 تومان و بعد صفر میشه درآمدتون، ولی شما هزینه‌هاتون همون هست، اون موقع دیگه شما شروع کردید به
یعنی در واقع مرگ انسان توی بحث پیری دقیقاً مشابه این مثال تو بحث حساب کتاب هست. Scientists have, and these studies were done. If you همه این count تحقیقات ثابت شده است که داریم میگیم. number of stem cells in the bloodstream of people who have developed problems linked to the heart, to the cardiovascular system, pancreatic function, kidney function, some aspects of brain function, even erectile dysfunction, metabolic syndrome. People who have developed problems like these all have on average a little bit less than half the number of stem cells in healthy people. میگه اگه شما برید آدمایی که مسئله دارن، همه مسائلی که عنوان کرد حالا تا حدودی حتما متوجه شدید، مسائل قلب، مغز، نمیدونم متابولیسمی، پانکراس، همه این مسائل انواع اقسام مریضی ها و مسائل. میگه اگه بدین آدمایی که مسئله دارن رو برید چک بکنید، تعداد سلولای بنیادی خونشون رو بشمارید، کمتر از نصف تعداد سلول بنیادی هست که توی یک آدم سالم هست. So there is a direct link between یک لینک مستقیم، یک رابطه مستقیم بین این تعداد و توانایی بدن برای نگهداری خودش وجود داره یا درمان خودش وجود داره. وقتی اینو فهمیدیم حالا دنبال راه میگردیم که سلول بنیادی خونمون رو ببریم بالا. اینطور نیست؟ Let me mention something here just a little bit philosophical, but I think it's یه مقداری فلسفی چیزی رو بگم. How do we define health? تعریف سلامتی چیه تو دنیای امروز؟ We define health as the absence of disease. نبودن مریضی رو ما سلامتی We get می‌دونیم. used to the fact that we don't run as fast as we used to run. We don't sleep as well. We don't have as good as a memory. The vision is not as good as it used to be. We get up in the morning with a lot of little aches and pains, but we grow with the concept, we age with the concept that this is normal. خیلی مفهوم مهمی رو گفت دوستان. گفت چیزی که تو جامعه ما الان باش بزرگ شدیم یا حالا میفهمیم اینی که آقا اگه در واقع سلامتی اینی که مریضی وجود نداشته باشه، چیزی که آقای امتلاگی هم گفت، ولی این درست نیست. شما میگه به این دقت کنید اگه میخواید بدونید که چقدر سلامتید، ببینید که دیگه مثل قدیم نمیتونید سریع بدوید، مثل قدیم سریع مثلا آروم نمیخوابید شبا، مثل قدیم مثلا اونجوری که خسته نمیشدید دیگه اینطوری نیست و اینو شما میتونید توی بازه زمانی تستش بکنید و ببینید که این اتفاق داره براتون میفته و این اون نقطه خطر و اون چیزی است که شما باید متوجه باشید. ولی چرا این اونجوری نیست و باز هم ما فکر میکنیم اگه مریضی یعنی سلامتی یعنی نبوده مریضی؟ به خاطر اینکه ما با این کانسپت بزرگ میشیم و این برامون نرمال میشه، بهش عادت میکنیم و این اصلا برامون زیاد مشکل ایجاد نمیکنه که دیگه مثلا ما مثل 10 سال پیش نمیتونیم سریع بدویم. Age. It's normal simply because we define health as the absence of a diagnosis. به خاطر اینکه ما فقط مریضی رو این میدونیم که بریم، یعنی سلامتی رو این میدونیم که بریم دکتر بگه تو مثلا سرطان نداری، تو مثلا این مریضیه رو نداری یا اون مریضیه رو نداری. ما فکر میکنیم سلامتی اینه. Today, the best that we have in medicine is preventive medicine. And I'm not criticizing preventive medicine, but the only thing you can achieve when you want to prevent the problem is that you don't have the problem. It's like saying the best way to be wealthy is to prevent poverty. You'll never be wealthy if what you want is to prevent poverty. You'll simply not be poor. You need a strategy to be wealthy if you want to be wealthy. نکته مهم دیگه که میگه اگه شما بخواید توی زندگیتون فقط جلوگیری کنید از این که فقیر نباشید، هیچ وقت ثروتمند نمیشید. شما باید استراتژی ثروت رو یاد بگیرید. به خاطر همین توی زندگی هم اگه اینکه وایسیم اونجا که فقط مریض نشیم و دوری کنیم مثلا از مریضی‌ها یا تفکرمون اونجا باشه، هیچ وقت ما سلامتی اونچنانی نخواهیم داشت. You need a strategy for health. شما استراتژی برای سلامتی نیاز دارید اگه می‌خواید سلامت باشید. What is the health system in the body? باید بدونید سیستم سلامتی توی بدن چیه. Body does naturally since the day you're born to keep you healthy is to release themselves once we understand. چیزی که باید بدونید اینه که بدن یک سیستم سلامتی داره و اون سیستم چیه؟ از روزی که شما شروع می‌کنید به دنیا میایید در واقع زندگیتون رو شروع می‌کنید، بدن شروع می‌کنه به آزادسازی سلول‌های بنیادی و این روش ایجاد سلامتی از سمت خود بدن هست. Then we can go so much further than just preventing problems. و این خیلی فراتر از این مبحث هست یا موضوع هست که شما جلوی مریضی رو فقط بخواید بگیرید. این یک در واقع مسیر به سمت خود سلامتی و استراتژی برای ایجاد سلامتی هست تا اینکه شما فقط به جلوگیری از مریضی بکنید. How the body
to maintain its own health. And that is powerful. That's what I mean when I say it's going to change the way that we practice medicine, because we don't have to wait that we start to have problem. We can tap, once we've discovered it, we can tap into the body's innate ability to be healthy. و این همون چیزی که بهتون گفتم، مثل سلول بنیادی میتونه ذهنیت ما و نحوه استفاده از دارو و درمان رو کلا عوض بکنه، انقلاب ایجاد بکنه. شما میتونید به این دنیا دست پیدا بکنید و وقتی که به شکل فطری بدونید این سلول چه کارهایی میتونه بکنه یا بدن شما چه کارهایی میتونه بکنه، شما میتونید در واقع خیلی فراتر از این که این بدن مریض نشه برید جلو و این بدن رو و این سلول ها رو تو مسیر سلامتی و هر چه سلامت‌تر بودن حتی رشدشون بدید. Once we understand this, we want to put more stem cells in circulation. How? و وقتی که اینو بفهمید میخواید سلول بنیادی خونتون رو ببرید بالا. قرار نیست وایسید تا اتفاق بیفته حالا یه کاری براش بکنید. So this is how it starts, or how it started when I was studying. این نحوه شروع من از زمانی که تحصیل می‌کردم. The blue-green algae that Mark talked about, Phanisomynon plus aqua. So I started to study this plant in 1994. این گیاه رو 1994 من شروع کردم به مطالعه. این یکی از در واقع محصولات اصلی است که توی ریوایتابلو استفاده شده و 1994 شروع کرده به مطالعه این محصول. Of benefits touching various aspects of human health, and we could not explain or understand این محصول برای سلامتی بدن خیلی خوب بود ولی ما نمیتونستیم بفهمیم چرا خوبه. That these observation about stem cells started to come. زمانی که تحقیقات سلول بنیادی وارد بازار شد، the repair system of the body, what if this plant were to trigger or to support the natural release of stem cells from the bone marrow? چیزی که من فکر کردم اینجا تز خودشون بوده. این گیاهی که اونجا هست، آفا حالا مخففشه، میگه این گیاه در واقع سلامتی رو تو ابعاد مختلفی از بدن، تو قسمت مختلف از بدن ایجاد میکرد و ما هیچ تعریفی نداشتیم، ولی من میدونستم که سلول بنیادی سیستم تعمیر بدنه. برای من اگه هر اتفاقی تو هر بافت بدن داره میفته که بهبود پیدا میکنه، حتما سلول بنیادی اونجا داره این کارو میکنه. از طرفی اگه این اتفاق داره میفته، حتما خوردن این محصول هست که تعداد سلول بنیادی رو داره بالا میبره. این تز شخصی ایشون بود. So we went into the lab, we tested it, and we ما discovered آزمایش what it کردیم does. و Within an دیدیم hour که of درسته. consumption, we have an increase of about 30% in the number of circulating stem cells. 1 ساعت بعد از استفاده از این محصول، 1 ساعت فقط 30% افزایش در تعداد سلول بنیادی گردش خون داشتیم. But then, to me, it was impossible to think that there would be only one plant that supports stem cell release. من فکری که تو ذهنم بود این بود که فقط یه محصول نیست که سلول بنیادی رو میتونه افزایش بده، حتما گیاهان دیگه هم هستن. دلیلش هم این بود که به هر حال بحث اِوولوشن و اینکه ما بزرگ شدیم با این گیاهان، یعنی بشر با این گیاهان بوده و فلان اینا، تو ذهن من این بود که حتما گیاهان دیگه هم هستن که این حمایت رو از بدن انسان دارن که سلول بنیادی رو میتونن آزاد کنن توی خون. Grown in symbiosis with the environment, there has to be other plants. So I researched a number of plants over the years, and I came across one of the most interesting ones about 3 years ago. 3 سال پیش یه چیز جدید پیدا کردم. In science, most plants are named according to physical characteristics. Like the plant before, Phanisomynon plus aqua, means invisible flower of water. خیلی از اسمایی که به این گیاهان و اینا تو علم میذارن نسبت به شهودی هست که دارن، مثلا قیافه ظاهریشون، مثلا گلی که در آب میروید یا گلی که مشخص نیست، پیدا نیست، اینویزیبل هست. اسما رو داره میگه رو به این مبنا میذارن. But it looks like. چیزی که نشون میده. The Latin name for Seabuckthorn means shining horse. اسم لاتینی که برای این گیاهی که 3 سال پیش در واقع ایشون کشف میکنن به معنای اسبی هست که میدرخشد. Comes from Alexander the Great. Alexander the Great یه پادشاهی بود که عالم میشناسن. این از اونجا اومده در واقع این اسم. In western China during his conquest. توی چین غربی طی پیروزی‌هاش یه سری اسب‌های زخمی رو توی دشتی رها می‌کنه. چند هفته بعد میاد و می‌بینه که همه این اسب‌ها خیلی سلامت و شاداب هستن و اونها توی دشتی از همین گیاه بودن. بعد وارد پزشکی مغولی، چینی و حالا تبت و چیزهای دیگه شده. برای این نام‌هایی که داره میبره برای پانکراس، قلب، کاردیوواسکولار سیستم، سیستم گردش خون
لانگ یعنی شش‌ها، برای همه اینها در واقع اینها کاربرد داره و تو همه اینها نقش داره. این یکی از چیزایی است که توی ریوایتابلو وجود داره. Accelerate the healing of injuries. So all of these things to me says stem cells. و تأثیری که توی بهبود زخم و اینها دارن و همه اینها میگه واسه من یه مفهوم داشت. وقتی اینا رو تحقیق می‌کردم می‌دیدم این گیاه داره همین کارا رو میکنه، فقط یک پاسخ برای من بود توی ذهنم، این که اینها باعث آزادسازی سلول بنیادی توی بدن میشن، سلول بنیادی میبرن بالا که سلول بنیادی هست که میره این همه تعمیر رو تو بدن انجام میده، چون چیز دیگه‌ای تو بدن وجود نداره برای تعمیر، فقط سلول بنیادی هست که تعمیر میکنه. So we went in the lab, we tested it. ما تست کردیم اینو توی لابراتوار. That reach anywhere between 30 to 40% in a number of circulating stem cells. 30 تا 40% هم این باعث میشد که تعداد سلول بنیادی در حال گردش در خون در واقع افزایش پیدا کنه و این هم تست این یکی بود. So Revitablu is essentially a blend of plants that have all been documented to support various aspects of stem cell. ریوایتابلو ترکیبی از گیاهان مختلف هست که اینها همه تحقیقاتشون ثابت شده هست که چه نقشی توی حالا بحث سلول بنیادی توی بدن دارن، چه تأثیری توی سلول بنیادی توی بدن دارن. چند تا از این گیاهانو که 3 تاش که عمده هست، حالا اسمشو در آخر اونجا خواهد نوشت و خواهیم دید، این 3 تا ریوایتابلو ترکیبی از این 3 تا است. 2 تاشو تا الان گفته که اینها باعث میشن سلول بنیادی تو بدن توی خون بالا برن و اینها باعث بشن، مهم نیست چه مشکلی تو بدن وجود داره، خیلی مهمه دوستان، هر مشکلی که وجود داره اینها میتونن کمک کنن و قطعاً وظیفه اونها همینه. In the body, supporting the natural role of stem cells in the body. Supporting the natural role، حمایت میکنن از نقش طبیعی در واقع سلول بنیادی توی بدن. این خیلی مهمه که مثلا دارو شما که میخورید، دارو منیپولیت میکنه، حمایت نمیکنه از یک سیستم طبیعی بدن شما، ولی اینها همون سیستم طبیعی بدن شما رو حمایت میکنه. Now, when I started to work with Revitablu and started to talk with Jeunesse about Revitablu, Dr. Donna Intar told me, you've got to go and study the other products that are in Jeunesse's product line because you'll. زمانی که کارم با جنس شروع کردم، با خانم دونا آنتار صحبتام شروع کردم. دونا آنتار یکی از افراد خیلی مهم شرکت جنس هست. ایشون به من گفتش که شما حتما باید محصولات دیگه جنس رو برید مطالعه بکنید. Surprise what you see. و سورپرایز میشید وقتی چیزی رو که اونجا هست ببینید. First I found obviously these are really top quality products. این محصولات فوق العاده هستن، چیزی که تو ذهنم اومد. Between Revitablu and these products. ولی چیزی که ذهن من رو یه جورایی ترکوند مثلا و فوق العاده شوکه شدم، این که چه رابطه سینرژیکی هست بین ریوایتابلو و سایر محصولات دیگه. منظور سینرژی اینه که وقتی 2 تا محصول رو با هم شما استفاده می‌کنید، اثرات در واقع اون محصولات چند برابر میشه. به این میگن اثر سینرژیکی. They work together. I don't think I could have found a company to bring a product like Revitablu, a company with a better product line. So let's see. هیچ وقت مطمئنا نمیتونستم شرکت دیگه ای رو با محصولاتی پیدا بکنم که بهتر از جنس باشه. A few of these synergies. چند تا سینرژی رو براتون میگم. اول ریزرو. When you release stem cells in the bloodstream, there is one thing that can prevent or reduce the ability of stem cells to see where are the tissues that are in need of repair. زمانی که سلول بنیادی توی خون آزاد میشه، یک مشکل اونجا هست که میتونه جلو سلول بنیادی رو بگیره که نبینن کجا مسئله داره که به سمتش برن. ببینید چقدر به شکل پایه‌ای محصولات دارن تو بدن کار میکنن. فکر کنید شما سلول بنیادی بدنتون رفته بالا، ولی یه مشکلی اونجا میتونه بیاد و مانع بشه از اینکه این سلول بنیادی بدونن کجا باید برن نقش تعمیر رو انجام بدن. و اون مشکل چیه؟ And it's oxidative stress. Oxidative stress یعنی استرسی که در نتیجه حالا اکسیداسیون در واقع. If you take reserve, you reduce oxidative stress and you enhance the ability of stem cells to find where to go in the body. وقتی که ریزرو شما استفاده میکنید، ریزرو اکسیداسیون رو دشمن اکسیداسیونه، چون آنتی اکسیدانه، اونو میاره پایین، حالا باعث میشه سلول بنیادی شما راحت‌تر ببینن کجا مشکل داره و سریع برن حل و فصلش کنن. ببینید که همکاری این 2 تا با هم چقدر قضیه رو جالب‌تر می‌کنه. Resveratrol was also documented to support proliferation of stem cells in the bone marrow. So you take both products separate. resveratrol که عنصر اصلی ریزرو هست، باعث پرولیفریشن یا تکثیر سلول بنیادی
توی بحث مغز استخوان میشه که بتونه اونها رو هر چه بیشتر بتونه آزاد بکنه یا فلان. یعنی خود ریزرو هم بحث تاثیر روی سلول بنیادی رو به این شکل داره. They work. You take them together, they really have a great synergy. سینرژی بین این دو تا هست. سینرژی دوم یا همکاری خیلی خوب دوم با سرم لومینس هست. What is oftentimes not talked about fully, although it was, Mark mentioned it, is that the serum has peptides that support the role of stem cells in the skin. But پپتاید وجود داره توی سرم که حمایت میکنه از نقش سلول بنیادی. Of these roles is to attract stem cells from the blood circulation. و این پپتایدها چیکار میکنن؟ میان سلول بنیادی رو از خون میکشن به سمت خودشون. ما فهمیدیم سلول بنیادی هر جا میخواد بره نقش تعمیر داشته باشه باید یکی بکشتش بیرون اونجا. یعنی از توی مورگ‌ها جذبش کنه بگه بیا پیش من، بیارتش توی بافت. اون مثلا پوست ما از توی خونی که زیر پوست در جریان هست سلول بنیادی رو میکشه بیرون و اون سلول بنیادی میاد و تبدیل میشه مثلا به اون سلولای پوست. برای همین شما سرم که استفاده میکنید نقش ترمیم میتونه داشته باشه چون پپتاید وجود داره و پپتاید فکر کنید که یک در واقع یک میانجی هست که میاد و قدرت صحبت داره مثلا با سلول بنیادی. به سلول بنیادی که اونجا تو خون هست توی مورک هست میگه بیا اینجا، بیا توی پوست و وقتی میاد کمک میکنه به پوست. And support their natural process in the skin. So if you've got more stem cells in circulate. نکته مهم دیگه که گفت support its natural role یعنی حمایت میکنه از نقش طبیعیش. همون اتفاقی که به شکل طبیعی تو بدن ما داره میفته رو حمایتش میکنه، کمکش میکنه. سلول بنیادی اول آخر سلول بنیادی است که میاد پوست رو اوکی میکنه و اینجا این پپتاید که روی پوست در واقع سرم وقتی شما استفاده میکنید باعث میشه که اون سلول بنیادی رو فراخوانی بهتری بکنه. Then you've got more stem cells to attract and to work with. زمانی که شما ریوایتابلو مصرف میکنید سلول بنیادی بالاتری توی بدنتون دارید، توی خونتون دارید، بنابراین اون پپتایدی که روی پوستتون میزنید، اون سرمی که روی پوستتون میزنید وقتی که میخواد حالا سیگنال بفرسته که سلول بنیادی بیاید اینجا، یه عالمه سلول بنیادی اونجا هست. بنابراین میبینید که نقش سرم هم حالا قوی تر میشه. Both product works. Put them together, you've got a really nice synergy. هر دو پروداکت به تنهایی کار میکنه ولی وقتی با هم مصرف میکنید سینرژی دارید. When stem cells migrate in a tissue, one stem cells will become a few thousand tissue cells. وقتی سلول بنیادی میره توی یک بافت، یه دونه سلول بنیادی تبدیل میشه به چند هزار سلول اون بافت. If you release 4 to 6 million new stem cells, this is a potential of many billion tissue cells. اگه 4-5 میلیون سلول بنیادی جدید تو خونتون رها بشه، پتانسیل ایجاد بیلیون ها یا میلیاردها سلول توی بافت‌های مختلف بدنتون دارید. So when we understand this, we see the magnitude that is taking place in the tissue. وقتی اینو بفهمید متوجه حجم و اندازه این تعمیراتی که میتونه تو بدنتون اتفاق بیفته بشید. The metabolic demand of this process. So we need to provide these cells all the vitamins and minerals that they need, but more importantly, where genetic stability and integrity matters is when you get cells that proliferate. So at that moment when these cells proliferate, you want a product that can protect the DNA. So great synergy with AMPM. میگه زمانی که این همه سلول قراره اونجا تبدیل بشن، شروع کنن به کار فلان، متابولیسمتون میره بالا. یعنی یه عالمه سوخت و ساز ایجاد میشه. یعنی یه عالمه ویتامین میخواید، مواد معدنی میخواید و این خیلی خیلی مهم هست. دقیقاً اون لحظه که اینها دارن تکثیر میشن، دارن زیاد میشن، اینا باید به شکل درست و اصولی اتفاق براشون بیفته. و چه محصولی بهتر از AMPM که حالا بهترین مربی، بهترین معلم، بهترین تغذیه کننده این همه سلول جدیدی هست که توی بافت‌های شما ایجاد شده و این نقش سینرژیکی AMPM و حالا ریوایتابل هست. Another great synergy, there you go. Another great synergy is with Zen for the same reason. As stem cells multiply and repair tissues, the body is to a large extent made of protein. So you need amino acids. میگه زمانی که سینرژیشو با زن داره میگه، زمانی که میگه شما سلول بنیادی تو بدنتون بالا میره و این سلول‌ها میرن اونجا و تبدیل میشن به سلول جدید و شما میدونید که بدنتون میزان زیادی از پروتئین تشکیل شده و این همه سلول‌های جدید اینا نیاز به پروتئین دارن و در واقع ساختار اصلی پروتئین آمینو اسید هست که ما میدونیم توی زن فیت فراوونه. Really rebuild. And here I won't have the time to go into all of the details, but when you really embrace
the Zen lifestyle with exercise, then you will see that releasing stem cells also help repair microlesions and muscles when you really give it your full. و میگه که زمان اینو ندارم که به شکل کامل علمی وارد بحث نقش سینرژیکی زن و بحث حالا ریوایتا بشم، ولی اتفاقی که اونجا میفته زمانی که شما لایف استایل زن رو بگیرید. دوستان واقعا پیشنهاد میکنم بهتون لایف استایل زن رو جدی بگیرید. یکی از محصولاتی است که میتونه اون 5 نفر رو از 10,000 نفر جدا بکنه، اونایی که واقعا حاضرن وارد اون بازه 5 نفر بشن. و اثراتی که داره مهمترینش لایف استایل و سبک زندگی هست که به شما میده، شما رو تو یک مسیر درست میندازه. اون مسیر یک اتوبان صحیح هست که همونطور که توی جلسه قبلا گفتم ممکنه لاین عوض بکنید ولی اتوبان رو اشتباه نمیرید دوستان. و واقعا اینو میگم تو این چند وقتی که حالا خصوصا تو ایتالیا هستم شاهد این هستم که چه اتفاقاتی واسه بقیه داره میفته و فقط یک لایف استایل چقدر میتونه همه چیزو برای شما عوض بکنه، مسیرتون رو کامل عوض بکنه. و اثر سینرژیکی که بین محصولات زن و ریوایتابلو وجود داره به خاطر اینکه شما شروع میکنید توی بحث زن به ساختن ماهیچه، برای سلولای زیادی به خاطر وجود ریوایتابلو ایجاد میشه و شما شروع میکنید به تمرین، به ورزش. همه اینها کنار هم در واقع میتونه یک اتفاق خیلی خوب براتون رقم بزنه که حالا در واقع در این حد اشاره کردن و در بیشتر. Full extent in exercising. Last one, reveal. Reveal is essentially luminous for the scalp. لومینس برای سر اسمش از ریویل، همون شامپوی جنس، سرم شامپوی جنس رو در واقع میخواد بگه با ریوایتا چه اتفاقی میفته. Same phenomenon is taking place. همون To اتفاق. revive hair follicle stem cells, melanocyte stem cells. Stem cells go from the blood to the skin and سلولای بنیادی از داخل خون میرن به سمت پوست. they revive if you want the scalp. So when you couple the two together, you've got a great synergy. So تأثیری که روی فولیکول ها و روی ملانین دارن در واقع این حالا محصولی که اونجا هست، وقتی که ریوایتابلو مصرف میکنید میزان سلول بنیادی رو میاره بالا و زمانی که شما اسکالپ روی اسکالپ اون تریتمنت یا در واقع سرم جنس رو میزنید باعث میشه که اونجا سلول بنیادی بیشتری وجود داره و این سلول بنیادی نقششون در واقع ترمیم فولیکول ها یا ملانین یا حالا هر چیزی که اونجا هست. حتما منو ببخشید اگه اصطلاح پزشکی رو اشتباه دارم میگم، اگه دوستان متخصص هستن تو جلسه یا این ویدیو رو بعداً ببینن. و این اتفاق دوباره اتفاق سینرژیک بین استفاده از سرم مو و در واقع استفاده از ریوایتابلو در واقع میشه. whomever came up with the tagline to say your best you was a genius. میگه هر کسی که بعد از اسم ریوایتابلو گفت the best you، چون این دوتا این شعر میمونه دیگه، ریوایتابلو the best you یا the best of you، چی گفتم متوجه شدم. هر کسی که این تگ رو اضافه کرده یک آدم نابغه بوده. From the blood to the skin and then they revive if you want the scalp. So when you couple the two together, you've got a great synergy. So whomever came up with the tagline to say your best you, بهترین شما، ریوایتابلو بهترین شما، یعنی مصرف ریوایتابلو شما رو به بهترین شما تبدیل میکنه. Genius, because that's what the product does. The product will not do any miracle. The only thing the product will do is that it's going to give back to your body the opportunity to be the best that it can be. میگه این محصول هیچ کاری براتون نمیکنه، فقط تنها کاری که میکنه، میگه این محصول معجزه نمیکنه، فقط تنها کاری که میکنه اینی که اون بهترین ورژن شما رو به شما میبخشه. And that can be really wonderful. So try it, see what it can do for you. استفاده کنید ببینید چیکار میتونه براتون بکنه و بعدا من با شما صحبت میکنم. خب دوستان امیدوارم که این وبینار مورد توجهتون واقع شده باشه. یکی از ویدیوهای آقای خدمتتون هستم کریستین که توی پراگ اینو پارسال 2019 در واقع همین سالی که روش هستیم ابتدای سال توی پراگ اینو برگزار کردن و یکی از بهترین ویدیوهایی بود که راجع به در واقع ریوایتابلو بود. امیدوارم که اطلاعاتی که خدمتتون داده شد براتون مفید بوده باشه. حتما سرچ بیشتری بکنید راجع به موضوعاتی که شنیدید و این باعث میشه که اعتماد به نفس، یک درک عمیق‌تر، بینش بیشتر براتون ایجاد بشه. ممنون، متشکرم از اینکه در واقع این زمان رو گذاشتید. تا وبینار هفته آینده همتون رو به خدای بزرگ میسپاریم. خدا نگهدار.